با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جای دنیا تشریف دارین، مخصوصا در کشور عزیزمان ایران، شاد و تندرست باشین و با همت و حمایت از همدیگه بتونیم هر چه زودتر به آزادی برسیم و کشورمون رو از این وضعیت وخیم آزاد کنیم و مثل مردم دنیا با شادابی و راحتی زندگی کنیم، به فکر سلامتیمون باشیم، به فکر کار و درآمد باشیم و هیچ دغدغه سیاسی و مشکلات که در فقط شاید میتونیم بگیم مخصوص کشور ما هست در شرایط فعلی به خاطر بیخردی این حاکمان نداشته باشیم و بتونیم مدیریت خوبی برای سلامتی خودمون و خانواده داشته باشیم. در اول برنامه دوست دارم از اونجا که این برنامه مصادف میشه با شب چله که چند روز پیش در تمام ایران و سراسر شهرهای دنیا به این زیبایی برگزار شد تبریک بگم. همچنین ایام کریسمس را داریم طی می‌کنیم. در کشورهای غربی اروپایی شاهد جشن‌های سال نو میلادی هستیم و همچنان این یکی دو روزه هم مصادف هست با شب سال نو میلادی. من هم در اینجا به نوبه خودم و سایر همکاران پشت صحنه از طرف برنامه زنگ سلامت و تهیه کننده ها و کارگردانانش به همه شما عزیزان تبریک عرض می کنم و خجسته میگم و امیدوارم که این سال نو میلادی هر کار از شادی و سلامتی باشه و هموطنانی هم که در خارج و حتی در داخل ایران خیلی از هموطنان ارمنی این سال نو را جشن میگیرن و یا سایر ایرانی‌ها و فارسی زبانایی که در هر جا در ایام سال نو به جشن شادابی میپردازن. امیدوارم همیشه شاد و تندرست باشید. در این برنامه و سه برنامه آینده که حتما دوست دارم همه شما اینا را ببینید و فالو بکنید، به مدیریت سلامت در رابطه با سه سنین مختلف میپردازم. یکی افراد جوان و بچه ها، یکی میان سالان و یکی هم افراد مسن و سالمندان. در واقع میخوایم با یک تصویر کامل ببینیم که مدیریت سلامت در زمان بچگی چجوریه و چه مشکلاتی میتونه پیش بیاد در زمان نوجوانی و بعد که وارد میان سالی میشیم چه مشکلاتی هست و چه اطلاعاتی باید داشته باشیم و بعد از اون هم در دوره مسنی و سالمندی. از اونجا که شب سال نو هست و جوانان معمولا در بیرون تشریف دارن و لذت میبرن و احترام به سالمندان و افراد سینیور هموطن، اولین برنامه در این مورد را با مدیریت سلامت در سنین بالای 60 تا آخر عمر خواهیم داشت و اول میخوایم ببینیم که مشکلاتی که در این افراد به وجود میان چیا هستند و چگونه بایستی این عزیزان یا شما عزیزانی که بیشترین بیننده های این برنامه هستین مواظب سلامتیتون باشین، چه از لحاظ پیشگیری، چه از لحاظ مدیریت و چه از لحاظ فعالیت های سالم و نحوه زندگی سالم. ببینید دوستان، ما تا موقعی که زنده هستیم فرق نمیکنه 70 80 100 120 امیدوارم همتون زندگی کنید، دست ما نیست، ولی بایستی بتونیم به طور مستقل زندگی بکنیم و احتیاجی به افراد دیگه برای کمک به ما در انجام فعالیت روزانه کمتر داشته باشیم و یا نداشته باشیم. معمولا هر دهه از سن ما که میگذره ده ها مشکلات جسمی و روحی برای بدن با وجود میاد و هرچند در گذشته هم ده ها برنامه برای افراد مسن به خاطر بیماری ها و مشکلات مختلفی داشتیم، ولی باز به کل این گروه سنی میخوایم نگاه بکنیم و ببینیم که چه مشکلاتی پیش میاد و چگونه میشه اینا را پیشگیری کرد و اگه احتیاجاً شد چجوری درمان بکنیم. مهمترین مشکلاتی که در سنین بالای 50 تا آخر عمر با وجود میاد یا حالا 60 بگیریم فرق نمیکنه، اینه که ببینید دوستان، همه ما از زمان بچگی شروع به فعالیت‌های مختلفی کردیم، بعد هم درس و دانشگاه و از موقعی که وارد محیط کار شدیم حدود 22 سالی حالا در نظر بگیریم تا 50 60 تقریبا همه حدود 30 سال 40 سال به طور مداوم کار کردن
و وقتی که این 20 سال و کار مداوم میکنیم، مشغله های دیگر زندگی، کلی فشارها روی بدن ما انباشته شده و این خودش میتونه منشأ خیلی از بیماری ها و مشکلات در سنین بالای 50-60 به بعد باشه. برای پیشگیری از مشکلات زمان 60 به بالا، پس ما بایستی در زمان دوره قبل از اون، در واقع میان سالی، به سلامتیمون توجه بکنیم که در این باره هم در برنامه بعدی صحبت خواهم کرد. و به همین لحاظ اگه کسی از سنین 20 تا 50 یا 60 به سلامتیش اهمیتی نده، سنین 60 به بعد خیلی با شیب تندی به سرازیری میره. ولی اگه بخوایم از این موضوع که بگذریم به مشکلات سنین افراد مسن نگاه بکنیم، علاوه بر جنرال هلس یا سلامت عمومی که فشار خون دارن، قند دارن، کلسترول بالا هست، بیماری های قلب و عروق هست، بیماری های نورولوژیک هست، هزاران و یا میلیون ها نفر در طی این دوره میانسالی تصادف کردن، تراماهای شدید داشتن که خود اینا باز در سنین بزرگسالی باعث دهها مشکل میشه. پس بایستی موضوعات مهم این نوع بیماری های قلب و عروق و نورولوژی و عرضم به حضورتون کلسترول و قند و فشار خون و اینها را اگه میخوایم به خوبی مدیریت بکنید، به برنامه‌های مربوطه که همشون رو داشتیم مراجعه بکنید لطفاً. در یوتیوب ما و تلگرام که آرشیو اصلی برنامه‌های زنگ سلامت هست، همشون رو میتونید ببینید. و اگه میخوایم واقعاً به سلامتیتون اهمیت بدین، دوستان بایستی اطلاعات کافی رو داشته باشیم. با نگاه کردن به یک کلیپ 2 دقیقه‌ای اطلاعات شما اونقدر کافی نخواهد بود که به شما اون اشتیاق و شوق و بده که شما برین به فرض بیماری قندتون مدیریت بکنید. و خواهشم که در این برنامه باز از شما دارم اینه که برای مدیریت درمانتون فقط به قرص دارو و جراحی اکتفا نکنید دوستان. ببینید همه شماها در این سن دیدین که دوست آشنا و همسایتون 10 ها بیماری قلب و عروق و فشار خون و غیره داشتن. درسته دارو خیلی مهمه و بایستی به توصیه پزشکتون حتما گوش بدین و اونا رو مصرف کنید، ولی اگه به شواهد علمی نگاه بکنیم، هزاران مقاله در رابطه با مدیریت این بیماری هایی که اسم بردم، مثل فشار خون و قند و قلب و عروق و غیره، با انجام مداوم یک سری فعالیت‌های ورزشی و فیزیکی و مخصوصاً نحوه زندگی سالمه که شما میتونید بیماریتون رو مدیریت بکنید. و الا همتون دیدین کسی که فقط داروی فشار خون میخوره، کسی که فقط داروی قند رو مصرف میکنه، به هیچ وجه اون داروش یک نواخت نمیمونه. در عرض 2 سال، 5 سال، 10 سال مقدار داروش بیشتر میشه، چرا که بدن آداپت میشه با اون مقدار دوز دارو. و تنها روشی که شما میتونید تقریبا اندازه داروتون رو در حداقل نگه دارید و بتونید از وخیمتر شدن این بیماری های سلامت عمومی پیشگیری بکنید یا در همون حد نگه دارید، نحوه زندگی سالم و فعالیت های ورزشی شما. یکی از دلایلی که در میان سالی باعث میشه خیلی از مردم ما ورزش نکنن، عدم داشتن وقت کافی است به خاطر کار و شرایط زندگی. ولی شماهایی که دیگه 60 به بالا هستین، اکثرتون یا در حال بازنشستگی هستین یا بازنشست شدین و وقت کافی همتون دارید، پس بهونه‌ای برای وقت ندارین. از این مسائل بیماری های جنرال هلس و یا سلامت عمومی که بگذاریم، برمیگردیم به یه سری مشکلاتی که برای در واقع دستگاه اسکلت پیش میاد، مایچه و تاندون لیگامنت و مفصل و غیره. و یکی از این مشکلات که در برنامه‌های مختلف باز به اشاره کردم، عدم دامن حرکتی کافی در مفاصل این عزیزان هست. خیلی از افراد مسن وقتی میخوان راه برن، مچ پاشون به اندازه کافی خم نمیشه به بالا، برای اینکه پاشنه آشیل در طی
60 سال که صبح تا شب استفاده شده کوتاه میشه و اون خاصیت ارتجاعیش رو از دست میده و بعد نمیتونن ماهیچه‌شون رو خم کنن. خیلی یا تاندون و ماهیچه ساق پا و تاندون پاشنه آشیل رو خم کنن چون کوتاه شده. پس به همون خاطر بایستی شما به تمام مفاصل بدنتون توجه بکنید که دامن حرکتی کافی داشته باشین. خیلی به خاطر آرتروز یا دیجنریت شدن که بخشی از سن هست، مفاصل زانو و رانشون کارایشون از دست میده. خیلی ها به خاطر کمردردهای شدیدی که در دوره میان سالی و به بعد داشتن نمیتونن به خوبی دامن حرکتی کافی در کمر ندارن. قسمت توراسیک یا همون بالاتنه که یک مقاله من اخیرا نوشتم در وبسایتمون شیر شده، حتما دوستانی که انگلیسیشون خوبه بخونن، سعی میکنم این رو به فارسی هم ترجمه کنم براتون بذارم در تلگرام و غیره. ببینید دوستان، موبیلیتی و دامن حرکتی اینقدر مهم هست که حتی کسی که محدودیت دامن حرکتی در دامن قسمت نای سینه و قفس سینه داره در ستون فقرات، باعث محدودیت حرکتی در ران میشه. فقط از بالا به پایین نیست، از بالا هم بدن میتونه رو مفاصل پایینی تأثیر بذاره، بافتای پایینی بدن. و برسیم به ناحیه گردن. تقریبا به جرئت میتونم بگم 90% افراد بالای 60 سال که من میبینم دامن حرکتی گردن رو ندارن. همین الان قبلا هم گفتم جلو آینه واسین و گردنتون رو به بغل خم کنید، متوجه میشید که همتون ببینید این دامن حرکتی معمولیه. خیلیا یا هیچی حرکت ندارن یا خیلی محدوده یا به بغل نگاه کردن و وقتی اینها رو از دست میدیم به خاطر چی؟ فقط 4 تا حرکت در طی روز. ببینید دوستان، ما به خاطر نحوه انجام فعالیت‌های روزانه که از همون سنین جوانی شروع میشه، هیچ وقت سرمون رو به بغل خم نمی کنیم یه کاری انجام بدیم، همیشه به جلو خم میشیم و گفتم قبلا هم که تحقیقات ثابت کرده ما در طی روز بین 3500 تا 5000 دفعه به جلو خم میشیم. برای غذا خوردن به جلو خم میشیم، برای مسواک زدن به جلو خم میشیم، برای کفش پوشیدن، لباس پوشیدن به جلو خم میشیم. هیچ وقت نمیبینی کسی به عقب خم بشه و یک کاری انجام بده یا به بغل خم بشه. به همون خاطر انگلیسی‌ها ضرب المثلی دارن میگن use it or lose it، استفاده بکن یا از دست بده. یعنی در واقع اگه استفاده نکنی از دست میدی. و باز تحقیقات زیادی ثابت کردن که برفرض شما دستی که سالمه توی گچ بذاری، یا دیدین وقتی دستی شکسته یا جراحی داشتین اینجا رو میذارن توی گچ، مچ و آرنجتون بعد 5 هفته 6 هفته که باز میکنن دامن حرکتیشو از دست داده. پس ببینیم موبیلیتی یا دامن حرکتی یکی از مهمترین فاکتورهایی که در سنین بالا که شما عزیزان از 60 به بالا شاملش میشین میتونه منشأ خیلی از بیماری ها بشه. چرا؟ چون وقتی شما دامن حرکتی در مچ پا و زانو و ران نداشته باشی نمیتونی راه بری. وقتی نتونی راه بری یعنی پله رفتن برات سخت میشه. وقتی نتونی پله را بری بعد فعالیتات محدود میشن. وقتی نتونی راه بری نمیتونی بری سر کوچه روزنامه بخری. وقتی نتونی راه بری خود به خود خونه نشین میشی. از اون ور فراموش نکنیم 20 سالم توی کار همجوری که گفتم فشار به بدن آوردیم. پس موبیلیتی منشأ زنده نگه داشتن شماست دوستان. دامن حرکتی تمریناشو الانم اینجا میذارم براتون، از سر تا پا شما هر کدوم از مفاصل رو 20 دفعه 30 دفعه صبح که پا میشین بعد صبحونتون قبل صبحونتون فرق نمیکنه، همه مفاصل رو در همه جهات 30 دفعه حرکت بدین. همین باعث میشه که بدن شما سالم بمونه نظر دامن حرکتی. چرا وقتی که دامن حرکتی مچ دست که الان خیلی از شماها باز این مچ تو دستتون اینجوری خم کنید به 90 نمیرسه، اینقدر خم میشه. مال خیلی ببینید از اینجا ببینید این باید تا 90 خم بشه ولی مال خیلیا اینقدر خم میشه. پس با 4 تا حرکت اینجوری میتونید یا کششی این دامن حرکتی رو به دست بیاریم. و موضوع بعدی فلکسیبیلیتیه که الان اشاره کردم. وقتی شما اینو کش میاری، این مایچه کش بیاد، خب این مفصل هم دامن حرکتیش زیاد میشه. پس
تمام مفاصل یا که دامنه حرکتیشون بستگی به اون خاصیت فلکسیبیلیتی و ارتجاعی بافتا و تاندون و لیگامنت ها مایچه ها داره. وقتی پاشنتون یا تاندون پاشنتون خشک و کوتاه میشه باعث از دست دادن دامنه حرکتیتون میشه، بعد نمیتونید راه برید که الان اشاره کردم. پس فلکسیبیلیتی و موبیلیتی یا همون دامنه حرکتی و خاصیت منقبض منبسط شدن مایچه ها به هم بستگی داره. برای همون 4 تا کششی هم لازم دارین شما که اون موبیلیتی رو باز خوب نگه داره. و موضوع بعدی در سنین بالا قدرت هست. قدرت اکثر افرادی که فعالیت فیزیکی کافی ندارن و یا ورزش نمی کنن روز به روز دچار افت میشه. این از نظر علمی ثابت شده، همتون هم دیدین. مریض دارم 85 سالش میره 5 روز تو کوه ها، هر روز 8 ساعت پیاده روی میکنه از جنوب ویلز تا شمال ویلز. این 10 سال این هر سال این کار انجام میده، یه هفته هر روزم 1 ساعت ورزش میکنه. ببینید پس میبینید کسایی که ورزش کردن بدنشون سالم میمونه. وقتی بدن سالم بمونه یعنی مغز شما سالم میمونه دوستان، چون مغز با بدن، این بحث نوروساینسی برنامه قبلا داشتیم، وقتی یک آسیبی برفرض در گردن شما هست، در ستون فقرات شما هست، در کمر، در زانو، در مچ پا، اون را به خاطر اختلالات مکانیکی که در مفصل یا در اون ناحیه از بدن به وجود میاد، رابطه ذهن و بدن به هم میخوره. برای همونه مغز میخواد دستور بده به مچ پا خم شو، ولی اون انجام نمیتونه بده، دچار مشکل بزرگی میشه از نظر ذهن و مغز. پس مغز شما هم آرامش نداره. یا وقتی گردنتون حرکت نمیکنه تمام اورینتیشن و این مسائل مشکل وجود میاد، بالانس شما مشکل خواهد بود. موضوعی که قسمت بعدی مشکلات افراد مسن هست، کاهش بالانس. و همه اینها نهایتاً اون بحث ایروبیک اکتیویتی یا تمرین ها و فعالیت های حوازی شما رو کاهش میده. وقتی مچ پاتون حرکت نکنه، زانوتون مشکل داشته باشه، کمرتون مشکل داشته باشه، که همه اینا رو هم میشه با روزی نیم ساعت تمرین در حد معمولی نگه داشت. شما لازم نداره کسی که دوست نداره بره 2 ساعت ورزش بکنه، خب نکنید، ولی یه نیم ساعت مسئولیم ما از نظر بدنمون، نسبت به بدنمون مسئولیم دوستان. چطور برای بچه‌تون سعی میکنید غذای خوب، مدرسه خوب، کتاب خوب، همه کارا رو انجام میدین ولی برای خودتون انجام نمیدین؟ ببینید مگه میشه ماشینتون از چرخش یه صدایی بیاد و شما همجور رانندگی رو ادامه بدین؟ واقعا مگه آدم مشکلی داشته باشه و الا اولین صدایی که از چرخ ماشین یا از ترمز شنیدین یا کار نکرد سریع به مکانیکی میرین؟ ولی میلیون ها نفر مچ پاشون مشکل داره، زانوشون مشکل داره، کمرشون مشکل داره، قندشون مشکل داره، فشار خونشون مشکل داره و هیچ کاری نمیکنن و فقط میخوام با دارو خوب بکنن. و دیدین که دارو خوب نمیکنه، اون مچ پایی که حرکت نداره دارو میخواد چیکار کنه؟ مگه شما میتونید همه بدن رو جراحی بکنید؟ زانو رو جراحی میکنید، ران و کمر و مچ پا رو، مچ دستتون و گردنتون رو، اصلا خیلی از جاها رو نمیشه جراحی کرد. دامن حرکتی که در گردن یا در ناحیه قفس سینه یا در مچ پا کم شده رو چجوری میخوایم با جراحی جایگزین کنید؟ پس ببینید تنها راهش تمرین دوستان، و برای تمرین باید اطلاعات داشت، باید برنامه‌های مربوطه رو برید ببینید. اگه مچ تو کار نمیکنه برید آرشیو ما برنامه مچ ببینید. اگه زانو مشکل دارید برنامه اونو ببینید. اگه گردنتون محدودیت داره، مچ دستتون، خوشبختانه با همت تلویزیون ایران فردا که جا داره بازم ازشون تشکر بکنم، مخصوصا از آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده دوست عزیز و بزرگوار و سایر همکاران اونجا و عزیزانی که زحمت کشیدن، ما 420 تا برنامه دوستان تهیه کردیم برای شما که 80-90% در رابطه با تمرین‌های مربوط به یک قسمت از بدن بوده و همت و حمایت شما عزیزان که این برنامه تا حالا تونسته ادامه پیدا بکنه. پس لطفاً به سلامتیتون اهمیت بدین، چرا که انجام ندادن این حرکات یعنی
نتونستن راه رفتن یعنی عدم داشتن زندگی سالم که در اول برنامه اشاره کردم. زندگی سالم که میگیم یعنی چی؟ یعنی تونستن انجام این فعالیت‌های روزانه، یعنی رفتن بدون دغدغه به یک مغازه سر کوچه، یعنی بدون مشکل پله بالا رفتن، یعنی با دوستتون بتونید بریم توی پارک، بتونید توی یک ویکند برید یک دامن زیبا، یعنی مسافرت، یعنی پیاده روی که برمیگردیم حالا به پیاده روی برای افراد این گروه سنی که در واقع به طور خلاصه اگه بخوام بگم دوستان افراد گروه سنی 50 تا آخر عمر، پیاده روی تنها درمان شماست. در واقع کافی هم هست برای همه این مسائلی که گفتم. منتها اگه میخوام پیاده روی درست انجام بدین بریم باز 5-6 تا برنامه من فقط در رابطه با فواید و نحوه پیاده روی داشتم، اونها رو ببینید، اطلاعاتتون رو ببرین بالا. پیاده روی بایستی حداقل روزی نیم ساعت تا 45 دقیقه باشه. برای اون بایستی شما با سرعت کافی انجام بدین و بتونید با اون پیاده روی نه تنها مفاصل و مایچه ها و تاندونه ها و لیگامنت های بدنتون و پاهاتون رو قوی نگه دارید و در یک حد نرمال، بلکه با انجام اون پیاده روی قند و فشار خون و بیماری قلب و عروق و مغز اعصاب و روحیه و استرس و دپرشن رو مدیریت بکنید. پس ببینید برای انجام اون پیاده روی شما به مچ پای خوب سالم لازم دارید، به هم وصلن و برای این کارم وقتی پیاده روی میرید اگه هم هیچ نمیتونید پاشید سر پا وایستید. بارها گفتم اینو و روزی 5 دقیقه سر پا وایستین. هر دفعه میخوام برین دستشویی یه 2 دقیقه بیشتر سر پا وایستید یا 5 دفعه توی همون راه خونتون بریم بالا و پایین. بعد کم کم میبینید در عرض 2 هفته شده 20 دقیقه شده، نیم ساعت شده، 1 ساعت. و وقتی هم راه میرید سعی کنید بعد 3-4 دقیقه اول هر چقدر تندتر بریم بهتره، هر چقدر تندتر بریم پیاده روی بهتره و سعی کنید که تند راه برید، بذار بدن خسته بشه. اون خستگیه که شما رو میسازه، نه اینکه بگین من نفس زدم. البته کسانی که بیماری های قلب و عروقی دارن بایستی کم کم اینو بیشتر بکنن و اگه هم نیاز دارید استراحت بکنید با موقع و اگه هم لازم شد با دکترتون مشورت کنید یا پیش فیزیوتراپیست های عزیز ایرانی برید. در هر جایی شماها بایستی سالی 1 بار حداقل به فیزیوتراپی مراجعه بکنید تا یک معاینه کامل بدن شما بکنه. اونه که اونجا میبینه مچ پات ایراد داره یا گردن داره یا همه اینا ایراد دارن. پس لطفاً به سلامتیتون اهمیت بدین. با این تمرین ها میتونید شما دوستان وقتی که 2 هفته 1 ماه همین تمرین نرمشی ساده رو انجام بدی بدن آماده میشه. بعد میبینی دست گذاشتی روی لب دیوار و 4 تا هم شنا رفتی. بعد میبینی وقتی پیاده روی را 1 ساعت رفتی بعدن دوست داره یه پله میبینی با اشتیاق اون پله را میری بالا، نه اینکه بگی من نمیتونم پله برم آسانسور فقط دنبالش باشین. اصلا من شخصا هر جا آسانسور دیدم تقریبا من اینکه چندین طبقه باشه ولی برای 2-3 طبقه استفاده نمی کنم هیچ وقت، پله را میرم. اینجوری باید به بدنتون نیرو وارد بکنید. بدن ما با وارد شدن نیرو قوی میمونه، سالم میمونه، تندرست میمونه و اون نیرویی که به بدن وارد میکنیم باعث تقویت این بافتا میشه. و چند تا کششی هم همیشه انجام بدین که بدنتون سالم و تندرست بمونه. شما عزیزان میتونید با انجام و فالو کردن این برنامه ها به راحتی زندگیتون رو مدیریت بکنید و سلامتیتون رو در حد نرمالی نگه دارید. امیدوارم که در این سال نو شاهد آزادی کشورمون باشیم و شادابی و سلامتی به مردم و کشور عزیزمون برگرده با هدایت و رهبری شاهزاده عزیزمون که دور نیست اون روز. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.